که حاطفی از گوشه میخانه دوش گفت ببخشند گنه می بنوش لطف الهی بکند کار خیش مجده رحمت برساند سروش این خرد خام به میخانه بر تا می لعل آوردش خون به جوش گرچه وسالش نه به کوشش دهند هر قدر دل که توانی بکوش لطف خدا بیشتر از جرم ماست لطف خدا بیشتر از جرم ماست نکته سربسته چه دانی خموش تو چه میدونی لطف خداوند چقدره حتی گفتن که اگر شما بدونید که لطف خداوند یه یه چیزهایی هست که میگن که اگر آدما بدونن مثلا نکته های مختلفی که اگر بدونن مثلا یه چیزهایی هست اگر شما بدونی ممکن کلا دست از کار بکشی هیچ کسی هیچ کاری دیگه انجام نده بعضی چیزها هم هست که شاید در مورد لطف و کرم خدا اگر آدما بدونن ممکنه دیگه اصلا هر کسی هر کاری دلش بخواد بکنه خدا انقدر مثلا مهربونه خدا انقدر کریمه مجموعه اینها وقتی که دونسته میشه یه آدم کامله هر کدوم از اینا به تنهایی شاید یه آدم ناقص رو به وجود میاره وقتی که شما از لطف خدا آگاه میشی و کرم خدا و عف و رحمت خدا اون وقتی که درسته که میدونی خدا میبخشه مثل این میونه که شما در برابر کسی هستی که میدونی اگر خطایی کنه حتما میبخشی ولی انقدر به لطف و مهربونی اون آدم واقفی که اصلا دلت نمیاد در برابر این آدم این به این آدم مثلا ظلمی بکنی تو مثلا مالش رو ضایع بکنی یا مالش رو به جیب بزنی چون انقدر دوستش داری انقدر باش رابطه عاشقانه ای برقرار کردی تو که اون وقتی که سر جای خودت میشینی اون وقتی که میشی آدم یعنی مجموعه این صفات در تو متجلی میشه گوش من و حلقه گیسوی یا روی من و خاک در میفروش رندی حافظ نگناهیست سعب با کرم پادشه ای پوش این هم این غزل در مورد این بیتی که ای عظیم از ما گناهان عظیم تو توانی اف کردن در حریم